ائمه علیهم السلام تلاششون عبارت بود با مجاهدت در این چند هدف. اولا زنده نگه داشتن معارف حقه اسلامی، اصول و مبانی اسلامی، اینها رو زنده نگه دارن. حکومت‌های ظالم و طواغیت امت سعیشون این بود است که معارف اسلامی رو یا نابود کنند یا قلب کنند، عوض کنند، تحریف کنند. ائمه علیهم السلام یکی از مهمترین رشته های حرکاتشون ایستادگی در مقابل این بوده. حفظ معارف اسلامی، احیاء معارف اسلامی. این یکی از کارهای دیگر ائمه علیهم السلام اقامه احکام الهی بوده است، سعی در اقامه احکام الهی، چه در زمانی که حکومت دستشون بود، چون زمانی که از حکومت و از قدرت برکنار بودند. تلاششون مصروف بود برای اینکه بتوانند احکام الهی را در جامعه محقق کنند. اینم یک کار دیگر ائمه علیهم السلام مجاهدت فی سبیل الله بود که شما در زیارت ائمه میخونید اشهد انک جاهدت فی الله حق جهاده. حق جهاد یعنی هیچ کم نگذاشتند در مجاهدت در راه خدا، با همه وجود، با همه توان، با همه ظرفیت در راه خدا مجاهدت کردند. این هم یک بخش مهم از این مجاهدت که خود یک سرفصل جداگانه است، مبارزه با ظلم و مبارزه با ظالم بوده است. زندگی ائمه علیهم السلام سر تا پا